السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. برادران عزیز، الحمدلله با فضل الله جل و علا ما قالین های مسجد را انداختیم. انشاءالله که به نهایت زیبا آمده. انشاءالله این کفل های نو، این قالین های نو. بسم الله الرحمن الرحیم. الله در عمر جان برکت داده اون اشخاصی را که در این کارها به ما کمک کردن. کفل ها انشاءالله فردا نماز جمعه را میخوانیم. این قالین های ما خمیلیان است که سفید انشاءالله. يا رسول الله وقدوتنا لن ندع القرب يدنسنا الله جل و علا در آیه کریمه می فرماید که و مساجد های مرا مگر اشخاص بنا میکنند که آنها ترسی به الله جل و علا دارند و ایمان به روز قیامت دارند. بنابر همین برادرای عزیز همه وقت کوشا باشید که در آباد کردن خانه الله جل و علا همه وقت سهمگزار باشید. خداوند تمام ملت سربلند اسلام را نگهبان باشد. در حق ما برادران شما دعاگو باشید. این جای نماز ها در رنگ در بر میگیرند. از یک طرف سبز و یک طرف سبز تیام نمیشوند. الحمدلله که ساعت هم خیلی دیر شده است. برادرها کمک کرده ایستادند. خداوند اجر جزیل به برادرها عطا بفرماید. لرسول الله يا رسول